با کارهای جدید و فان در خدمتتون باشیم. امشب اولین کلیپ کانال یوتیوب هستش که داریم واسهتون میگیریم. به کارگردانی فرزانه سوگند هستش که یه سری سوالات طراحی کرده که من اصلا از سوالات خبری ندارم چی هستش و قرار من به چالش بکشه. سابسکرایب و زنگوله یادتون نره چون ادامه ویدیوهایی که قرار براتون بیاد کاملا فان و جدید هستش. اینجا میتونید ما رو داشته باشید، همینجا همدیگه رو ببینید. سابسکرایب یادتون نره. مرسی. خب سوگند جان سلام. های دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این برای سوالات ببینیم که ژیلا جون چجوری جواب میدن. خب ژیلا جان، اگه میتونستی برای یه روز نامرئی بشی دست به چه کارایی میزدی؟ یه روز اگه نامرئی میشدی چه کارایی میکردی؟ من هم کاری منفی تو سرمه. من اصولا بچه‌ها یه ذره چون چیزم هم کاری منفی تو سرمه هم از شاید میرفتم آخر اونجا بگم نمیدونم اون چیزشه. من داوری شدم و اولین کاری که میکردم میرفتم بزرگترین صرافی ایران شناسایی میکردم. شناسایی طلا و دلاراشو برمی داشتم. اگه از زندگیت قرار باشه فیلم بسازن، نقش خودتو به کدوم بازیگر میدادی؟ از زندگی من؟ اگه از زندگیت فیلم بسازن سختی کردی. نقش خودتو به کدوم بازیگر میدادی؟ اصلا من بازیگر معروف بچه ها بشناسن. یه جورایی شخصیت شناسی کنم سوال حساب میشه. چه سوالایی؟ ببین هم بازیگر جنسیتش مهم نیست، مرد باشه یا زن باشه. به نقش من به عنوان یه زن توی این زندگی چیزی کنم یه مطمئنم جنسیتش مهم نیست، شخصیتش مهمه. شخصیتش مهمه فقط. ولی دیگه نمیخوایم شما رو بپذیریم. نه نقش خودم میدادم به کمک نمیکنی؟ به نظر خودت. حالا به نظر خودت. من نمیدونم، من ازم کار نمیکنم. به نظر من آخه تو باید جواب بدی. خب حالا تو بگو من ببینم میدم نمیدی یا نه. آقا سوال واقعا من خبر شد به خود خبر نداشتم اصلا انقدر یه دفعه روزی گرفتم شدم من خودم مغزم کافی کرده. به نظر من به الناز شاکردوست. مرسی ازم. مرسی. اگه قرار بود یه بار دیگه به دنیا بیای دوست داشتی کدوم کشور باشی؟ اگه قرار بود من یه بار دیگه به دنیا بیام کدوم کشور دوست داشتی باشی؟ دوست داشتم یا کانادا باشم یا سوئد. کانادا یا سوئد. خب بریم سوال بعد. اگه کسی بخواد شاگرد شما بشه و همه اون چه درباره زندگی میدونی بهش یاد بدی، اولین چیزی که بهش یاد میدی چیه؟ زندگی اولین چیزی که بگم هم با من شاگردم بخوای یاد بدی اولین چیزی اولین قانون و برای زندگی حالا اصلا
سوال ما قرار بود فان باشه ولی اعتماد من اولین چیزی که سعی می‌کنم یه کسی که واقعا چیزی از یاد بگیره اعتماد یاد می‌کنم. هیچ کس اعتماد نداره. تجربت تلخ‌ترین واقعیتی که در طول زندگی بهش پی بردی چی بوده؟ آماده باش تا هر چیزی رو تو 30 ثانیه از دست بدی. جوابات هیچ حرفی نمی‌ذاره. من واقعا از احساسم اگه 1 میلیارد بهت بدن حاضری دوست صمیمیتو بکشی؟ خیلی کم. نه 1 میلیارد ارزشش نداره. حالا اگه مثلا 100 میلیارد میگفتی میکشتی. آره نه 100 میلیارد چقدر دیگه یه آدم 400 میلیون آره اگه برگردی به 10 سال پیش بازم کاری که کردی رو میکنی؟ هیچ وقت اگه میتونستی تا آخر عمرت یه سن ثابت داشته باشه چند سالگی رو انتخاب میکردی؟ باید بگی دیگه بچه ها منتظرم جواباتو. من 5 تا 6 سالگی که ثابت تو کودکی میموندی؟ چرا؟ من اصلا کلا رویامم کودکی درونم خیلی فعاله. من 5 تا 6 سالگی بهترین یعنی دورانی که با بزرگم بود. دوران من واقعا مثل یه پرنسس بودم. بهترین خاطراتم 100% داره همه بهترین دوران زندگیشون کودکیه. آره به نظر اون موقع خیلی همه چی خوب بود، ساده بود، همه هیچی بد نبود، آدم ها به نظرم بد نبودن، دنیا قشنگ‌تر بود. آره. خب وقتی ناراحتی چی آرومت میکنه؟ من خیلی چیزا تو هر حالتی من یه چیزی آروم میکنه، بستگی داره ناراحتیم چجوری باشه. من یه موقع خیلی عصبی باشی خیلی عصبی ام، مثلا خیلی عصبی ام، تو آرومم میکنی، اینو جدی دارم میگم. I love you. I love you too. جدی اینو میگم. من تو بدترین موقعیت‌های عصبانیت همون چیزم، یکی تو آرومم کردی، عشق من، یکی پیاده روی و موسیقی. خب سوال آخر، بی جواب ترین سوال دنیا. بی جواب ترین سوال دنیا چیه؟ بی جواب ترین سوال دنیا اون وقت کدوم بر منظورت؟ دنیای بعد از من. خب رسیدیم به آخر چالش. حالا این سوالو تو بعد از دوستان بپرسی که جوابشو کامنت بذارم. چی هست سوال میدونی و من ببینم سوال و بگیم دیگه یه ذره ببینید منحرف میکنه ولی باهوشا رو خیلی انحرافیه. من خودم خوندمش یه فکر چیز کردم. منحرفا رو اینجا میشناسیم، باهوشا رو هم میشناسیم. ولی یه چیزی هم بگم آقا، من یه چیزی همینجا بگم آقا، کسایی که بیان تو کانال یوتیوب سابسکرایب کنید، لایک کنید، مطمئن باشید که کسایی هم که کامنت بذارن جواب معمول رو به ما درست بگن توی اینستاگرام هم باشن، توی دایرکت قرعه کشی تو لایو برگزار میشه و بهشون به غیر قرعه جایزه داده میشه. توی اینستاگرام پیجم اعلام میکنم. مطمئنم بچه‌هایی که تو کانال یوتیوب رو من هستن فالوورام هستن. ویدیو بعدی هم جایزه رو بهتون میدیم. تو ویدیو بعدی هم جایزه و پیجی کسی که جایزه دریافت کرده بهتون معرفی می‌کنیم. تگم میشه تو اینستاگرام. خب سوال بخون. کدام عضو مرد که هیچ استخوانی ندارد خدا لعنتش کنه پررنگ است و در عشق بازی نقش مهمی دارد؟ باهوشا جواب دادن. کدام عضو مرد است که هیچ استخوانی ندارد، پررنگ است و در عشق
بازی نقش مهمی دارد. امیدوارم که همیشه لبتون خندون باشه، دلتون شاد باشه، بهترین ها رو تجربه کنید، همیشه بخندید، همیشه پر انرژی باشید. هیچ چیزی ارزش اینو نداره که حال شماها بد بشه. خیلی دوستتون دارم. دوستتون داریم. شب خوب داشته باشین. خدافظ.